اهل تسنن روایت دارن که آقا خدا نیمه شب به آسمان می آید و اونجا داد میزنه که های بندگان من، هر کی حاجتی داره بگه من حاجت برآورده کنم. خب در 24 ساعت در روی کره زمین هر آنی یک قسمت از زمین افقش سحر است و نیمه شب. یعنی این خدا، یک خدا به زمین آمده است. اینا قائل به جسمانیت هستند، دقت کنید. جابجایی خدا حقیقی است برای از نظر وهابیت. قائل به جسمانیت هم هستن. خدا جسم است، جابجایی او حقیقی است نه مجاز. خدا می آید به زمین. اتفاقا نه تنها خدا به زمین آمده بلکه خدا روی زمین مانده است، کلا گیر کرده. چرا؟ چون همیشه یک قسمت از این کره زمین دوستان عزیز نیمه شب است. مختصر صحیح مسلم بابی داره به نام تشویق به دعا و ذکر در آخر شب و اجابت شدن اون، حدیث 389 از ابو هریره است که میگه پیغمبر فرمود خداوند هر شب پس از گذشتن 1/3 اول شب به آسمان دنیا نزول میفرماید و میگوید آیا کسی هست که مرا بخواند تا او را اجابت کنم؟ آیا کسی هست که از من طلب کند تا به او عنایت کنم؟ آیا کسی هست که از من طلب بخشش کند تا او را ببخشم؟